در درس امروز همونطور که در پریویو دیدیم میخوایم یک لاور تورت بسازیم در برنامه آدوب پریمیر. کوشش میکنیم که در این از خود پریمیر استفاده کنیم، گرچه کارها معلوم از طریق برنامه افتر افکت انجام میدن، ولی در خود پریمیر هم بعضی قابلیت های شکل بیسیکش وجود داره که میشه از این استفاده کنیم. میم از قسمت HDV اینجا 125 یک ستایل یک سیکوینس به خود میگیریم. این رو میگیم اوکی، سیکوینس ما آماده است. شما میتونید این سیکوینس هم نگیرین دیگه، سایز بگیرین. خب همین سایز بهتر میه. بعد از او دبل کلیک میکنم، من میرم از قسمت پیکچرز یک تا لوگو میرم میگم اوکی. لوگوی ما بنامیم پریمیر لوگو اینجا درد شد. برین قسمتی خب لوگوی تن را بریم اینجا پارتیم، ایرام زوم میکنیم و هم میریم از قسمت افیک کنترل از سکیل. درسای گذاشتم توضیح داده بودم، میره کمی خورد میکنیم، میریم سمت راست یک ذره. خب جوشت. باز میریم قسمت فایل، از اینجا تایتل میگیریم و برش میگیم که لاور تورت رو میگین اوکی. میان از قسمت اینجا شیپ رو میگیریم و شیپ رو انتخاب کنیم. بین از اینجا یک کالر برش میتیم، این رنگ برش میتیم. خب بین همین رنگی تاریک بود. باز از یک کاپی میگیریم، آلت همراه با شیفت. بله کمکی پایین برابر به این یک ذره خوردتر میگیریم. بازی را کلیک میکنیم، میم از اینجا رنگی روشن‌تر. این دیگه متعلق به شما سر رنگی دوست داشتیم. یه هنوز روشن است از نظر من، یک کمی میگیرم تاریکش میکنم. کاملا آماده و ای را چه میکنیم؟ کلوز مین بالای از اضافه میکنیم. حالا باید برای از این انیمیشن بود. اول او رو انتخاب کنیم، بریم قسمت افکت، مین در ترانزیشن از قسمت سلاید و اینجا شما چه داریم؟ پش را در اولی لوگوی تن اضافه میکنیم. پلی بکنیم به این شکل است. ما این را سمت انگلیسی بود به این سمت میگیریم، فارسی بود از سمت راست. ما فارسی بخوایم جور کنیم میریم از سمت راست و اینجا روی ترانزیشن تا نوار کلیک میکنیم. باز میریم به این قسمت این که ریورس را باز گرفتیم، ریورس روی به این شکل. کم سرعتش زیاده است، کش میکنیم، سرعتش هم کم میکنیم. بعد از اون مین لاور تورت اینجا کش میکنیم. وقتی که لوگو اینجا رسید باز لاور تورت رو رسم شد. این را کلوز کنیم، قسمت وایپ بین. در وایپ هم خودی کلمه وایپ را پیدا کنیم. در اول لاور تورت اپلای میکنیم. باز اگر را پلی کردیم به این شکل است، برعکس لوگو یعنی سمت چپ. این را رویش کلیک کنیم، بین دار اینجا کمی داون برش بگیم که ریورس و اگر این را پلی کردیم به این شکل است. میبینیم اینجا یک وقت فرق میتن. کمی لاور تورت که پیش بریم مشکل شاید نمیشه. کمی بگم من از اینجا سنپینگ خاموش میکنم، پس روشن میکنم بخاطر که درست کنترل کنم بود. و حالا بسیار سموت شد. ببینیم
خب یکی درست شد. حالا نوبت به چی میرسه؟ باید شما متن رو اضافه کنید. اینجا برش میگن که سیکوینس لگیس تایتل اوکی بگین. دیرم از قسمت بین موف کنید وسط قرار بده تا بتونیم تکستان رو راحتی درش کنیم. اینجا مین متن نوشته میکنیم، مثلا آموزشی پریمیر. از این قسمت من یک فونت فارسی رو میگیرم، فونت دوره، و دیرم میگم که فارسی از سمت راست باشه. از اینجا میمکن خوردش میکنم پریمیر. اینی چهره پال میکنم که میگیرم ایران میاضافه میکنم. ایره انتخاب میکنیم، میم از اینجا برش میگیم که ایره بولد بگیره. میره باز آلت را میگیرین، اما کش میکنین پایین، دبل کلیک، ایره میتونین که بین از این قسمت کمکی خورد اشتباه تایپی صورت گرفته. بدم کلوز کنین، بینی رو اضافه کنین. یکی این به شکل رسم شد، باید تکست هم رسم شد. پس میده افکت، همون افکت وایپر روی تکست هم اضافه کن. حالا اگه چک کنیم یک مشکل است که سمت چپ است. انتخاب میکنیم از اینجا عینی روش ریورس. این باید پس به همین شکل که راست آمد جمع شد. اینجا بین اوی که وقتر آمده باید دیرتر جمع شد. این شکل تنظیم میکنیم. وایپر روی شیپ هم اضافه میکنیم، روی تکس هم اضافه میکنیم، اما روی شیپتان باید مین از قسمت سلاید پوش رو اضافه میکنیم. حالا اگه چک کردیم خواه اینجا کمکی مشکل است، کمکی دیگه میره انتقال میده. و بسیار بخوبی اول اینی تکست جمع میشه، شما میشه اینی رو بینه کمکی نزدیک ازی بریم. و تمامش حال انتخاب کنیم، رایت کلیک برش بگیم که نیست و نام میگذاریم میرین از این قسمت ویدیو، میرین هر ویدیو که دوست داشتین. من ساوند رو باید آف کنم و از ویدیو تنبین اضافه کنم. وقتی ویدیو رو اضافه میکنیم مثلا اینجا باید همون نام اینجا باید کلیک میکنیم، سکیل تو فریم سایز ویدیو رو برابر از این قسمت بین برش بگیم که سیف مارجین روشن شد. کامل لاور تول در بر اینجا قاید.
هر جایی که دوست داشتی. حالا ایره پلی کنیم ببینیم وسط ای بده اینی گوشه باشه. از او خاطر ایره انتخاب کنیم. برای قسمت موشن ایره برینم اینجا برابر کنیم. سکیل ایران برینیم اینجا. از پلی حالا ببینیم. بسیار راحت. و باز هم میتونین که آلترا بگیرین کاپی از این مثلا اینجا قرار. اینم بود روش ساختن لاور در برنامه آدوب پریمیر. امیدوارم که براتون مفید تمام شده باشه. تا درسی بعدی و دیدار بعدی خداحافظ.